کامپیوتر نتورک پارت دومی سیسکو پکیج تریسر هست. پارت اولش قبلا توضیح دادیم که شما در این پارت بعد از خواندنی از این پارت یا دیدنی از این ویدیو شما قادر خواهید بود که در مورد دیوایس هب معلوماتان اضافه شده و این دیوایس رو بشناسیم که چی ویژگی هایی داره و چه خصوصیاتی داره و همچنان نالج شما یا بیشتر معلومات شما زیادتر میشه در مورد سیسکو پکیج تریسر با کار کردن هب نیست و سیمولیت لن یوزینگ هب که چگونه ما از هب تا چی میکنیم شبیه سازی میکنیم با هب در یک نتورک لن یا یک لن چطوری میسازیم. خب what is hub? Hub is a central device which is used to provide connectivity facility between network computers. هب یک دیوایس مرکزی هست که یک ارتباط بین کامپیوترها در نتورک در شبکه با وجود میاره. همچنان هب work at the physical layer of the OSI model که خود یمی هب هم در physical layer OSI model می باشه. Hub is also used to connect two or more than two computer که میتونه بین دو کامپیوتر یا بیش از دو کامپیوتر ارتباط برقرار کنه یا مو کامپیوترها رو با هم وصل کنه بر اساس اون پورت هایی که داره. اندازه پورتی که یک هب داره میتونه به هم اندازه کامپیوترها رو کانکت کنه. When a packet arrives at one port, it is copied to the other ports so that all segments of the LAN can see all packets. خب زمانی که یک پکیت یا یک بسته ارسال میشه یک پورت به یک پورت مشخص که منظور از پورت همون یک کامپیوتر هست که در او پورت وصل است و این پکیت یعنی بسته یا همین فریم چی میشه کاپی میشه و بقیه پورت ها هم دمی لن یا دمی شبکه لوکال ایریا نتورک همچنان او میتونن که این بسته را ببینن و گفته نو میموری و حافظه ای نداره که کنم مک آدرس ذخیره کنه که بر اساس مک آدرس دیتا رو بفرسته. همچنین گفته هب has 16 18 12 24 etc پورت و برای اون دستگاه هبز هم پورت های متفاوتی داره و سازنده شرکتش داره. بعضی شرکت ها یا در سازها و دیزاین های مختلف پورت های مختلف میتونن داشته باشه. How to create a LAN using hub in Cisco Packet Tracer و چگونه ما یک شبکه لن یا لوکال ایریا ایجاد کنیم که او شبکه ما از لن یا از دیوایس لن استفاده کنه در خودی از این سیسکو پکیج تریسر. پس من سیسکو پکیج تریسر را باز میکنم و میریم یک لن ایجاد میکنم. محیط ما بعد رژیم این دیوایس چند تا پیسی میگیرم با یک لپتاپ هم انتخاب میکنم. دو دانه لپتاپ دو دانه دسکتاپ ما دیجا داریم و همچنان یک سویچ هست و هب. اینجا میم ده هب اینجا یکی از این هب ها هب است و این هم ریپیتر است. ریپیتر انشاءالله توضیح میتیم در یک ویدیو جداگانه. بالای هب میم کلیک میکنم و یک دانه هب اضافه میکنم. زمانی که بالای هب کلیک میکنم اینجا نشان میده که این هب دارای 6 دانه پورت است و ما میتونیم 6 دانه پی سی یا کامپیوتر در این وصل کنیم. بعد از این کار بعد از این مرحله من نیاز به کیبل دارم
همونطوری که گفتیم برای سیم دیوایس کراس کیبل استفاده میشه و برای دیفرنت دیوایس و دیوایس های متفاوت استریت کیبل. پس میام به سکشن کیبل انتخاب میکنم و اینجا استریت کیبل انتخاب میکنم. اینجا از PC 1 و فاصله نیتی چنده بگیره؟ 0 بگیره. خب من 4 تا PC رو اضافه کردم. 2 دانه پورت دیگه هم خالی داره چون در مجموع چند تا پورت میشه؟ 6 تا پورت. خب بعد از این من کاری میکنم سویچ هب من فعلا دیوایس هب من روشن است، به خاطر از اینکه اینجا ببینیم ویکتورها را به هر رنگی سبز هستن. ما اگر این خاموش کنیم یا دوباره چیز میشن و رنگ سرخ تبدیل میشن. از جای خودی هب یک چی داره، یک باتون داره که اینجا آن آف میشه. خب هب سویچ و این دیوایس ها کدام تنظیمات خاص ندارن، مثل یک سیسکو عمل میکنه که شما در برق وصلش میکنی و از اون میتونین که استفاده کنیم. از جا آن و آف میشه. خاموش روشنش میکنم. پس روشن میکنم، میرم چی میکنم؟ آی پی میتونم برای کامپیوترها و ارتباط چک میکنم که آیا ارتباط درست هست یا نیست. بالای کامپیوتر روی PC 0 کلیک میکنم در دیسکتاپ آی پی کانفیگ یک آی پی برش میتونم ده و اینطور بعدی SearchTs address is already used in the network. اگر IP را هم تکراری بتیم او را میشناسه که قبلا استفاده شده. پس برای شما پیام میده. خب حالا ما چک میکنم ببینم که ارتباط بین از یا برقرار است یا خیر. پینگ ده و 5 لپتاپی اولین پینگ میکنم ببینیم که یا دیگر را میشناسن و اگر برم از پی لپتاپ یک PC 0 ما پینگ کنم ببینیم پینگ میکنه ده داد دو شروع شد. بله مشکلی نداره و پینگ میکنم ارتباط زیاد باورجاست. خب همونطوری که گفتم ما زمانی که از یک کامپیوتر بخوایم بر یک کامپیوتر یک بسته یا یک پکیجی را روان کنیم، او پورت باعث میشه که دیگه یک پورت اگه میره چون با یک آدرس مشخص میره، یک کامپیوتر مشخص میره، بقیه پورت ها نیز آن پکیج هم میبینن. بالای از این میام چی میکنم؟ کلیک میکنم میام را از PC 0 ارسال میکنم به PC 1. اینجا سیمولیشنش هم آن میکنم. ببینید اول میاد در دیوایس هب و بعد از این ارسال میشه به بقیه دیوایس ها. ببینید یه علامتی که میزنه یعنی که
یا دیدن پکیج دیدن بسر دیدن، اما ای بسه مربوطی از یا نیست. بمی اساس ای علامه ضربه در دیجن شامل. تشکر.